امروز همایشی دیدو رو شده اعلام میکنیم. دولتی تاجیکستان تلاش بورزیم و من فکر می کنم که این یک نهضت مردمی که نه تنها برای تاجیکستان بلکه برای تمام جمهوری های سابق شوروی، تمام خلق های سابق شوروی خاص بودن. همه اونها برای این تلاش کردند و امروز هم خلق های سابق شوروی، تمام جمهوری ها در همین مرحله قرار دارند، یعنی مرحله به دست آوردن استقلالیت دولتی و ایجاد یک دولت مستقل ملی. بهر برگ تاریخی زرینی تو بنام و برانی زمانت قسم بختان و بلخ و بدخشانی تو بخوجند و هم زرفشانت قسم بپیرانی با علم کانی حیات بفردای نسلی جوانت قسم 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 بنامت قسم ای وطن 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 بنامت قسم ای وطن. این کشور مال همه همین ملت است. ملت تاجیک دارد، ازبک دارد، روس دارد، قزاق دارد، ترکمن دارد، ملت کمونیست دارد، اسلامی دارد، ملت لایق دارد، دنیوی دارد، همه چیز دارد. هر کس که به مقابل آرمانهای کسی دیگر برای سد راه شدن اون کاری میکند یا نمیخواهد که این قشر از ملت آرمانهای خود را آزادانه تطبیق کنند در حیات، این دشمن این ملت است. وطن ای مادری از طاقت تحقیر خسته، وطن ای شهچناری از شمالی جهل بشکسته، زی بعدی 100,000 سال علمهای تو بر یادم رسند، فریاد خواهم کرد. وطن با نامی تو، با ننگی تو، با عشق مجروحی نبردی تو، بجای عاشقانی غره مرگ و شیر مردی تو، بینای شهرت و شانی تو را بنیاد خواهم کرد، تو را آباد خواهم کرد. بگنجی گوهر باری پاکیزت، بجانت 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 قسم، بهر برگی سرخی گلی لالت، به آرمانی خوش خفتگانت قسم. کی جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم، کی جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم. قسم قسم بنامت قسم ای وطن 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 بنامت قسم ای وطن. قسم قسم بنامت ای وطن، قسم قسم بنامت ای وطن. ما اینجا نشستگان فرزند اوگه این سرزمین نیستیم. صلح و ثبات مال ما هم هست. دل ما هم برای این وطن می سوزد، می تپد. ما آبادی و آرامی این کشور را خواهان بودیم و خواهیم بود. قسم قسم بنامت قسم ای وطن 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 بنامت قسم ای وطن.
شکر زیاد دوستان برادران. معذرت میخوایم از مشکل تکنیکی که سر زد شروع که رفت کرده شد و حالا از مهمانان اول قدر دعوت میکنیم که برای این منبر فخری تشریف بیارن. استاد محیدین کبیری رئیس پیمان ملی تاجیکستان و معاون ایشان استاد علیم شیرزمان و استاد جنت الله کامل که مرحمت تشریف بیارن و منبر فخری و نشست انشاءالله برنامه را شروع میکنیم. همچنین نماینده پیمان ملی تاجیکستان اسلام الدین سید. حالا به نزد بلندگویک نماینده پیمان ملی تاجیکستان اسلام الدین سید رو دعوت میکنیم انشاءالله که چه چیزی برای گفتن و برای به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام علیکم حاضرین گرامی، مهمانان عزیز. قبل از همه یک شما را به این محفل خوش آمدید میگوییم. امیدواریم که یک محفل خوب و محفلی باشد که از آن هم ما و هم تماشابینان ما استفاده خوبی کرده باشند. راستی من گفتنی زیادی ندارم. قبلا فکر میکردم در مورد یک موضوعی که در این شعار هست آزادی یک صحبت داشته باشم تو 5-10 دقیقه، ولی امروز سحر وقتی که شبکه‌های اجتماعی وارد شدم یک نواری رو دیدم در شبکه‌های اجتماعی که یک جوان تاجیک در هجرت در روسیه از جانب نمیدونم اون شهروندانی روس بود یا اینکه مقامداران بود، پلیس بود، با یک بیرحمی زیاد موردی ضرب بلند قرار میگیرید و اون نفر هم التماس و خواهش میگرد که از این کار دست بردارد. ولی اون نفری که این شهروند ما را زیر مشت و لغت میگرفت هیچ رحمی برای اون نداشت. یعنی این نوار واقعا ما را وادار کرد که در یک موضوع دیگر کمی هم باشد با شما صحبت داشته باشد. اون هم باشد مسئله هجرت دست جمعانه و گروه شهروندان عزیز ما از کشور هست که متاسفانه مقامداران ما حکومت امروزه کشور این مشکلی را که هر روزه هزارها نفر ترک کشور میکنند و به کشورهای دیگر پناه میبرند و شهروندی کشورهای دیگر را میگیرند، این را یک روند طبیعی میدانند و این را اونقدر جدی نمیگیرند، ولی در اصل واقعا این یک مشکلاتی جدی برای ملت و کشور و سرزمین ما هست. چون ما در گذشته هم چنین مشکلاتی داشتیم و آنها سبب شدند که و این هجرت کردن ها سبب شدند که ما وطن اصلی خود را حتی از دست بدهیم. برای این از نگاه من واقعا این یک مشکلی هست، یک مصیبت هست، یک خطر است برای آینده وطن و کشور و نباید از این مشکلی به سادگی ما بگذریم. بر اساس آمارهای رسمی هر روزه 284 نفر شهروندی تاجیکستان شهروندی روسیه را میگیرند و در سال بیش از 100,000 بر اساس آمارهای رسمی هر روزه 284 نفر شهروندی تاجیکستان شهروندی روسیه می شود و در سال بیشتر از 100,000. تنها در سال 2020 63,000 بیشتر از 63,000 نفر شهروندی تاجیکستان شهروندی روسیه را گرفته است. در سال 2021 باشد بیشتر از 103,000 در سال 2021
بیشتر از 103,000. اما در سال 2022 باشد در 3 ماه اول بر اساس آمارهای رسمی وزارت کارهای داخلی روسیه 33,000 شهروند تاجیکستان برای شهروند شدن در فدراسیون روسیه درخواست شهروندی دادند، تنها در مدت 3 ماه اول سال 2022. خود دیگر تصور کنید که در این چند سال در 8 سال اخیر بر اساس آمارهای رسمی 300,000 نفر شهروندی تاجیکستان شهروندی روسیه را گرفته است و از سال 2000 به این طرف زیاده از 800,000 شهروندی تاجیکستان شهروندی روسیه شدند. ببینید این یک تنها در روسیه هست و این همه شهروندان تاجیکستان که به دیگر کشورها هجرت میکنند، امروزه اکثرا به اروپا هجرت میکنند و در دیگر کشورها، حتی در خود افغانستان که ما او را جنگ زده میکنیم زیاده از هزارها نفر شهروندان ما در اونجا کار و زندگی دارند. این همه به خاطر چی هست؟ به خاطر آن است که در کشور اولا آزادی وجود ندارد، در کشور عدالت دیده نمی شود، در کشور برابری حقوق مردم رعایت نمی شود و این حکومت ما اینقدر ظلم و ستم و آخر هم این سال ما مشاهده کردیم با یک بهانه‌های ساخته چقدر شهروندان و مردم خودش را این کشور کشت و تروریست نمیدونم اکستریمیست و هر چیز اعلام کرد. یعنی این همه عامل ها سبب میشوند که هر روزه از کشور ما هزارها نفر ترک اون وطن کنند، ترک جایی که خب خونی ناف اونها در آنجا ریخته است ترک اونجا کنند. یعنی این همه ترک کردن کشور بیانگری ناامیدی هست. یعنی در این ملت از آینده خود ناامید شده است، یعنی از آینده خوب دیگر ناامید شده است و اگر نه برای ترک کردن یک کشور و سکونت دائم اختیار کردن در کشور دیگر از وطن خود، این واقعا در صورت این با وجود می آید که یک ناامیدی در اون سرزمین با وجود آمده باشد. ما چنین مشکلات را، چنین مصیبت ها را در گذشته هم داشتیم. اگر ما از اصل 17 به این طرف نگاه کنیم، تاجیکان در نتیجه عامل‌های گوناگون که باعث شدن سرزمین‌های اصلی خود را بخارا، سمرقند، این وطن‌های اصلی خود را نیز ترک کردن و رفتن به کوهستان‌های تاجیکستان که امروزه و کشورهای ایران، کشورهای عرب، هندوستان و اون طرف. و همین مشکلات، یعنی مشکلاتی هستند که با هم مانند هستند، مشکلاتی بود که مردم را وادار کرد از این سرزمین‌ها فرار کنند. و سال 92 هم که این مصیبت رو ما شاهد بودیم و همون نفرهایی که در سالهای انقلاب بلشویکی، همون نفرانی که همکار شدند و مردم را از سرزمین‌های اصلی خود که بخارا و سمرقند است، تاجیکان ما رو بیرون کردن، در سال 92 هم همینها خب دیگر همون فیض الله خواجه ها در نامها و شخصیت های دیگر به مثل امام علی رحمان فرستادند که در سال 90 به این طرف با کمک همان نفرها بر سر مردم لشکر کشید و مردم هم ترک کشور کردند و خوشبختانه برگشتن از افغانستان. اما من چی گفتنی هستم به این در این صحبتم، یعنی این همه بانگ خطر و این خاطر است که اگر ما الان در فکر نباشیم و در فکر برگشتن به وطن نباشیم، در آینده دیگر حتما وقتی که محلها خالی می شود بر اساس خبرهایی که داریم، در بعض محلهای کشور حتی یک عائله و 2 عائله زندگی میکنند، همه خانه‌خیز آمدن به طرف روسیه. حتی یک دوستم قصه میکرد، یک مسافر 95 ساله امروز هجرت میکنه از کشور و در روسیه درخواست شهروندی میدهد. یعنی این نفر را کی مجبور کرده است؟ این به چه خاطر و این نتیجه و خلاصه میرسد که ترک کشور کنه در سن 95 سالگی و کشور و شهروندی دیگری را ترجیح میدهد برای اینکه در کشور خودش باشد. یعنی اینها همه بانگ خطر هستند برای ما که ما امروز باید در اندیشه باشیم و یک کمپانی، یک نمیدونم راهکاری در پیش بگیریم برای برگشتن به وطن. دیگر باید
به هر راه به هر وسیله‌ای که باشد مردم باید درک کنند دیگر به وطن باید برگشت و در داخل وطن خوب زندگی کرد، وطن را آباد کرد و این شعارها را در اونجا پیاده کرد، شعار آزادی، عدالت و برادری. یعنی این چیزهایی بود که من میخواستم امروز در اینجا صحبت کنم و یک هشداری باشد، یک یادآوری باشد به این که اینها همه واقعا مصیبت هستند، اینها هم مشکلی هستند، نه اینکه یک هجرت طبیعی است. بله هجرت طبیعی در جهان وجود دارد، کشورهای دیگر هم مهاجر میشن، ولی نه به این شکلی که در کشور ما هست. در روسیه مهاجر تاجیک در بدترین شرایط زندگی میکنند. خود تصور کنید با این وجود ترجیح میدهد که شهروندی این کشور را قبول کند، با وجود این همه تحقیر، این همه خاری، این همه مصیبتی که در روسیه دارد، با این وجود میخواهد شهروندی روسیه را ترجیح بدهد بر شهروندی تاجیکستان. اینجا فهمیده میشود که مصیبتی که در داخل کشور است بالای ملت به مراتب بدتر است از مصیبتی که در هجرت مهاجرین امروزه متحمل میشوند، چون در کشور کرامت و شرافت این مردم زیر سوال رفته است. در این وقت یعنی این حکومت امروزه دیگر انسانیت را زیر سوال برده است در کشور. به همین خاطر برای تک تک ما لازم و ضرور است که برای برگشتن به وطن برنامه داشته باشیم. مدتی چند سال میشه در هجرتیم، از این پس برنامه ما همه ما برنامه برگشتن به وطن داشته باشیم، اون هم با سر بلند و امیدوار هستم که این روز هم فرا خواهد رسید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تشکر زیاد. نگرانی های سر وقتی نماینده پیمان ملی تاجیکستان در لهستان بودن اسلام‌الدین سعید. شاید در همین راستا استاد لایق میفرماید که ما سنگستان و ما به سروریم، به سنگریم، سر به سر سردار و ما به سروریم، اون به در گوش ما و سروران، چون که ما خلقان پند و پروریم. دوستان عزیز، حالا یک نوار، یک ویدیورولیکی که جوانان مقیم لهستان آماده کردند تحت عنوان از 25 نوامبر تا 9 ایول اون قضیه ها و واقعه هایی که در کشور گذشت همانا به شکل یک نوار، یک ویدیورولیک انشاءالله که تقدیم شما می‌گردد. در دهه تقدیم ناحیه رشدقلعه گلبدین زیابکوف 29 ساله کشته شد. وقتی که جسم هنوز هم زنده او را کشان به ماشین بار کرده بودند، چند نفر از همدهگان دنبال آنها تا بیمارستان مرکزی شهر خاروق آمدند. خود همان روز مردم جسم بیجان زیابکوف را گرفته به میدان مرکزی شهر خاروق آمدند تا از حکومتداران سبب با این شیوه کشتن او را پرسان شوند. مردم زیادی که از ناعدالتی‌های مقامات در بدخشان به جان آمده بودند به اعتراضگران پیوستند. حکومت به جای شنیدن درد دل مردم به سوی تظاهرگران تیر خالی کرد. 3 نفر کشته و بیش از 15 نفر زخمی شدند. تظاهرات تا 28 نوامبر دوام کرد. برای رسانیدن طلب‌های مردم به حکومت و نظارت عملی گشتن آنها، کمیسیه 44 از حساب فعالان جامعه شهروندی سازمان یافت. مردم پراکنده شدند، ولی شرط گذاشتند که اگر عدالت تنتنه نکند، باز هم دست به تظاهرات خواهند زد. طلب‌های اساسی تظاهراتگران از اینها عبارت بود: به جوابگری کشیدن قاتلان گلبدین زیابکوف و 3 نفر دیگری در تظاهرات کشته شده، تعقیب نشدن شخصانی در تظاهرات اشتراک کرده، برقرار نمودن اینترنت. با گذشت چند روز حکومت برای اجرا نمودن طلبات تظاهرگران اقدامی نکرد.
و توسط تلویزیون بدخشان معرکه بدنام نمودن و به حکم دادگاه جنایتکار شمردن گلبدین و دیگر شخصان نمایان شروع شد. 1 دکبر سال 2021 مادر گلبدین زیابکوف به مردم تاجیکستان مراجعت ویدیویی کرد و آن اتهامی را که نسبت پسرش اعلام نمودند رد کرد. تعقیب و فشار به فعالان بدخشانی نه فقط در بدخشان بلکه در روسیه هم شروع شد. 30 دکبر ورزشگر معروف بدخشانی چهارشنبه از روسیه و تاجیکستان استرداد شد. بعد چند ساکن دیگری بدخشان امردین علواتشویف در روسیه ناپدید و در بازداشتگاه تاجیکستان پیدا شد. بدخشانیانی که چند سال پیشتر با جرم میده اوباشی جزا گرفته بودند یک در تاجیکستان پیدا و با جرم‌های ساخته و بافته روانه زندان شدند. حکومت از مسئولیت اساسی که پیدا نمودن عاملان قتل گلبدین و به جوابگری کشیدن آنها و به این وسیله بهتر کردن وضع سیاسی بدخشان بود کنار رفته، برعکس وضع را دیده و دانسته ناآرام‌تر می‌کرد. 19 ژانویه بار دیگر مادر گلبدین به مردم مراجعت کرد. حکومت همان چاره‌ای ناندیشید و درخواست مادر گلبدین و آن 3 نفر دیگر که خواهان باخوری با پرزیدنت بودند به جواب ماند. کمیسیه 44 در مراجعتی از رستم امامعلی خواست که وضعیت را زیر کنترل خود گیرد. رستم و امامعلی همانا خاموشند. 4 مارس سال 2022 هنگام حرکت در مرکز خاروخ در یکی از دیدبانگاه‌ها به طرف افت ماشین محمد باقر تیرکو شدند و او از دستش جراحت برداشت. 31 مارس منوچهر شیرov یکی از یاران نزدیک محمد باقر بازداشت شد. 12 اپریل یکی از یاران دیگر محمد باقر ساکن محله برخاروخ خورشیدشاه سلطانشاه 38 ساله بازداشت شد. او را برای غیرقانونی نگاه داشتن سلاح و مواد نشئه‌دار ایبدار دانستند. 20 اپریل کارشناسان مستقل سازمان ملل متحد از برخورد مقامات با اعتراضگران بدخشانی اظهار نگرانی کردند و در یک نامه دست جمعی از حکومت تاجیکستان خواستند که اینترنت را در بدخشان برقرار و به سرکوب اعتراضگران خاتمه بخشد. 29 اپریل امردین علواتشویف از روی 5 ماده به 18 سال زندان محکوم شد. 13 می چهارشنبه به 8 سال و 6 ماه زندان محکوم شد. بعد این برخوردهای حکومت با زادگان بدخشان و با تهمت و بهتان زندان‌کنی‌های مردم برای خاطررسان کردن وعده‌های حکومتداران 14 می در شهر خاروخ تظاهرات کردند. تظاهرات 16 می نیز ادامه یافت. تا این وقت حکومت همه روزه توسط تلویزیون‌های دولتی کوشش می‌نمود که لیدرهای غیررسمی بدخشان را سیاه کند. حتی آنهایی را که یک وقت حکومت به پایتخت دعوت کرده گویا با همین آنها را بیگناه خوانده بود. 16 می تظاهرات ادامه یافت. بر ضد اعتراضگران از گاز اشک‌آور و سلاح استفاده بردند. 1 نفر هلاک و چند کس زخمی شدند. 17 می وزارت کارهای داخله توسط تمام شبکه‌های تلویزیونی اظهارات پخش نموده محمد باقر علی شیرزمانov و الفت خانی محمدشایوا را از سرکردگان گروه جنایتی اعلام کرد که گویا آنها در اعتراض 16 می در خاروخ دست دارند. در اساس این اظهارات روز 18 مارس خالبشov و الفت خانی محمدشایوا بازداشت شدند. 18 می یک گروه جوانان در ناحیه روشان پیش راه کلانی حربی را که به طرف خاروخ حرکت میکرد بستند. 18 می حکومت از شروع عملیات ضد تروریستی در ناحیه روشان خبر داد. 19 می 21 جسد جوانان کشته شده ناحیه روشان را با چهره‌های شناخته نشونده و بدن پر از آثار شکنجه به خانواده‌هایشان دادند. در این عملیات که مردم آن را اعتراض آسایشته و حکومت عملیات ضد تروریستی اعلام کرد،
همان روز بیش از 70 نفر اهالی آسایشته ناحیه روشان را بازداشت نموده و دوشنبه انتقال دادند. 19 و 20 می در دوشنبه بازداشت فعالان بدخشان شروع شد. 20 می بلاگری بدخشانی خوشروز جمعیف که با نام خوشان گلیان مشهور است و به آموزش زبانهای بدخشانی مشغول بود بازداشت شد. 23 می وزارت کارهای داخله رویخط روشانیانی در تظاهرات اشتراک نموده را نشر کرد. 22 می در نزدیکی محله بوینه شهر خاروخ محمد باقیرов را شهید کردند. همراه با او یاران نزدیکش کشته شدند. روز 23 می سال 2022 به بسته شدن کوچه های مرکزی شهر خاروخ نگاه نکرده ازدحام عظیم مردم به گسیل محمد باقیرov برآمدند. تیر حکومت با تروریست معرفی کردن محمد باقیر خاک خورد و او همانا محبوب مردم باقی ماند. ترور او در سرخط رسانه‌های مشهور جهان جای گرفت. 11 ایون لیدران غیر رسمی بدخشان طالب ایانبکov، منور شنبیف و نیوز شاگولوبوف بازداشت شده و دوشنبه انتقال یافتند. همچنین امام نظر شاهشیرینov و مسلم شیرزمانov با 8 نفر دیگر در این روز بازداشت شدند. 12 ایون در محله ترچید شهر خاروخ عملیات نوبتی حکومت صورت گرفت که در نتیجه خورسند مزاروف و زایر رجبوف به قتل رسیدند. بعد بازداشت‌ها به قول خود مقامداران حکومتی چیست که در پستگاه‌های راه بین‌المللی خاروخ دوشنبه نظارت خیلی پرزور شده هر بدخشانی که به سمت دوشنبه می‌رفت از کنترل سخت سربازان می‌گذشت. تمام اشیای مسافران تفتیش شده تلفن‌های همراه از سنجش جدی می‌گذشتند که مبادا عکس و ویدیویی نداشته باشند. همچنین جوانانی که به نیت مهاجرت سفر می‌کردند مخشویی شده آنها را می‌ترساندند که درباره حادثه‌های بدخشان چیزی نگویند یا ننویسند وگرنه خانواده‌شان زیر فشار قرار می‌گیرند و خودشان به جوابگری کشیده می‌شوند. در ترس و هراس نگه داشتن مردم تاجیکستان و برای پسر مخالفش به 6 سال پس پنجره روان کردن شاهد محمد جانور را دیده مردم نسبت واقعه‌های بدخشان کم توجهی ظاهر می‌نمودند. اما در جامعه بین‌المللی به واقعه‌های بدخشان برخورد جدی صورت می‌گیرد. از جمله هومن رایتس واچ دیدبان حقوق بشر 7 فوریه سال 2022 فرانتلاین دیفندرز 29 ایون سال 2022 سفیران کشورهای غربی در جمهوری تاجیکستان 18 می سال 2022 پارلمان اتحادیه اروپا 6-7 ایولی سال 2022 در این زمینه اظهارات پخش کردند. به فرق از این چند نفر که با بهانه‌های گوناگون آنها را به مقامات حاضر کردند، محمد سلطان 72 ساله که سابقه بزرگی خبرنگاری داشت و همکنون در فیسبوک از فعالیت سردار اداره امنیت کشور انتقاد میکرد در روز روشن از خانه‌اش ربوده شد. مقامات حتی برایش اجازه ندادند که لباس پوشد و او را از جای خوابش گرفته به سمت نامعلوم بردند. بعداً مقامات اعلام کردند که او در بازداشتگاه است ولی تا این همه وقت به پیوندانش اجازه ندادند که با او ملاقات کنند. چون درباره شاهد محمد جانور خاطر رسان کرد باید گفت که به این مادر 3 فوریه سال 2022 از مقامات کارهای داخلی شهر بغداد زنگ زده گفتند که برای گرفتن تلفنش که آن را قبلا کارمندان این نهاد از دستش گرفته بودند بیاید. با همین او را بازداشت نمودند و حتی به خانواده‌اش نگفتند که در کجاست. با این شیوه خبرنگاران و بلاگران تاجیک دلیر امامعلی و عبدالله غربتی که از کمبودی‌های جامعه می‌گفتند بازداشت شدند. دلیر امامعلی قبلا به خبرنگاران گفته بود که در حکومت ناحیه شاه منصور مورد شکنجه قرار گرفته است. دلیر مورد زورآوری کارمند مقامات قرار گرفت،
لیک حکومت این بدرفتاری و بیرون رفتن از وکالت خدمتی کارمندان مقامات را نادیده گرفته، برعکس عبدالله غربتی را به اطاعت نکردن به کارمند مقامات و زورآوری متهم کرد. پرونده این دو نفر به دادگاه نرفته، دو خبرنگار دیگر ذوقی بیگ سعید امینی و عبدالستار پیر محمدزاده را که با دلیر و عبدالله هم‌آواز بودند، با همان شیوهی که شاهده محمد جانور را بازداشت کرده بودند بازداشت گردیدند. چند روز پیش در نشست خبری هم رئیس سودی عالی و هم وزیر کارهای داخله اعلام کردند که این خبرنگاران با سازمان‌های در تاجیکستان ممنوع حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و گروه 24 همکاری داشتند. باز هم همان اتهامی که هر نفر در تاجیکستان حرف حق را گفت به همکاری با این سازمان‌ها ایبدارش می‌کنند. هرچند حزب نهضت اسلامی تاجیکستان از سال 2015 رسما فعالیت ندارد. عجیبش این است که مقامات تا این وقت یگان حمله‌گر و قاتل را پیدا نکرده است، مثل عاملان کشتار گلبدین زیابکر و دیگر نفران بیگناه. لیک خیلی زود معین نمودند که این خبرنگاران با گروه‌های تروریستی علاقه داشتند. آیا این همه فرمایشی و سرکوب نمودن فعالان جامعه برای سخن حق نیست؟ آیا این همه جنایت که از جانب حکومت انجام داده می شود باید به جواب ماند؟ این جنایتکاران را کی باید به جواب شرطی کشد؟ کی باید حق مردمان را از ظالمان بگیرد؟ البته ملت. چون کس نخورد پشت من جز ناخونی انگشت من. تشکر زیاد از جوانایی که این نوار رو پیشکشی ما کردن در تیار کردن و آماده کردن این نوار زحمت کشیدن و واقعا درست است که استاد دایر می‌فرماید که مسئله روزی پریشان است تاجیک در جهان، این پریشانی برای گشنه چشمان اید شد. واقعا اگر بعد از دولتداری دولت سامانیان اگر نگاه کنیم به تاریخ، واقعا ملت ما موحشد حالا دانشمند علوم اسلامی استاد جنت الله کامل رو به نزد بلندگویان دعوت میکنیم که انشاءالله هرچی دارن از موضوع داغ روز تقدیم این جماعت و این جمعیت یا که این همایش بگردانم. فرمایید. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد،
قبل از همه برادرانی که این محفل رو در اینجا برگزار میکنم از صمیم قلب تشکر میکنم، شکرگزارم و امیدوارم که چنین محفل ها باز هم زیادتر بشوند. با اجازت شما استاد گرامی حقی علیم و دیگر برادران بزرگواران که در اینجا حضور داریم، چند آیت از قرآن کریم است. میخوام وابسته به این آیت ها با شما صحبت داشته باشم و البته صحبت من هم بعد از اونی که صحبتی برادر عزیز و گرامی دانشمندمون داملو اسلام دین را شنیدیم، بعد از این رولی که رو دیدیم فکر میکنم که صحبت من هم دوام دهنده صحبت این برادر و اون چیزی که شما در رولی دیدیم. و واقعا هم برادرها سوال گذاشتن که ما چیکار کنیم ملت عزیز و ملت گرامی ما را از این ظلم و ستم و این مشکلاتی که بالایشان آمده است رها کنیم. خلاصه این ظلم و ستم در همه دور و زمان، در همه تاریخ، از همون پیدایش حضرت آدم علیه السلام تا به امروز وجود دارد. اما گاه حالتهای می شود که این ظلم ادامه پیدا می کند، اما بعضی از حالتهای می شود که این ظلم هر چیز زودتر ریشه‌کن کرده می شود تا که ملت، مردم به اون آزادی برسند. پس بیایید ببینیم که آیت‌های کلام ربانی الله متعال وابسته به این حالتی که امروز مردم ما، ملت ما و این حالتی که امروز ما و شما زندگی داریم چی می‌فرماید؟ فلیقاتل فی سبیل الله الذین یشرون الحیاة الدنیا بالآخرة و من یقاتل فی سبیل الله فیقتل او یغلب فسوف نؤتیه اجرا عظیما. صحبت من وابسته به این آیت نیست. منظورم از کلمه جهادی که در این آیت ذکر شده است همون جهادی هست که برای دفاع از نفس و همون جهادی هست که وقتی یک کشور اسلامی زیر حمله بیگانگان قرار میگیرد الله متعال ذکر کرده است. و در عموم کلمه جهاد، این جهادی که ما و شما میدونیم اصطلاح فقهی اسلامی است. مبارزه بر علیه کفر، دفاع از خود بر علیه متجاوزانی که بالای کشورتان هجوم میکنند. اما جهاد به معنای تلاش، به معنای مبارزه، به معنای زحمت کشیدن هم هست. برادران عزیز و گرامی، این آیت قرآن شاید خیلی هم از ذهنای ما و شما دور شده باشد. مثل که این آیت قرآن با اونه که علما اکثر مفسرین میگویند سبب نزول این آیت مکه است، ظالمین ابو جهل و عتبه و ربیعه و اینهایی که در مکه بودن بالای مردم بیچاره و کودکان و زنها ظلم میکردن بالای اونها نازل شده است. اما فکر میکنم که این آیت عموم الدلاله است، بر همه دور و زمان دلالت میکند و می شود از این استفاده بود. مثل که این آیت قرآن رو میخونیم تصور کنید و من همین گونه تصور میکنم مثل که امروز بالای ملت ما و شما نازل شده است. الله متعال میفرماید وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الله متعال در این آیات می‌فرماید وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. ای مردم، ای کسانی که به الله متعال ایمان دارید، به شما چی مشکل؟ شما را چی شده است که در راه خدا مبارزه نمیکنید؟ علما در تفسیر این آیت دو قول را بیان میکنن، یعنی دو گونه تفسیر میکنن. یکمش وما لكم لا تقاتلون فی سبیل الله. ای مردم مسلمان، ای مبارزین، دامنا فلانی، اشانی فلانی، حاجی فلانی، مبارز فلانی، به شما چی شده است که در راه خدا مبارزه نمیکنید؟ از مبارزه دست کشیده اید، خاموشی را انتخاب کرده اید. جوابش والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان، در حالتی که مردان بیچاره، زنهای بیچاره، کودکان بیچاره
در داد و فیغان در حالتی این است که خدا شما را از ظلم نجات می‌دهد. و بعضی از علمای دیگر تفسیر میکنند که و ما لکم لا تقاتلون فی سبیل الله والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان. شما چرا در راه خدا، در راه آزادی بیچارگان، زنان بیچاره، کودکان بیچاره مبارزه نمیکنید؟ یعنی نه تنها مبارزه در راه خدا، بلکه اینه که تو برای آزادی یک شخص بیچاره، یک زن بیچاره، یک کودک بیچاره مبارزه میکنی، اینم مبارزه در راه خدا است. اکثر مفسرین میگن که این آیت با اونه که برای اون مظلومین و بیچاره‌هایی که در مکه بودند و زیر ظلم ستم ابو جهل، عتبه و رفیعه بودند، بیچاره هجرت کردن میتونستند، اما امروز حالتی که مردم ما و شما دارند صدها مراتب بدتر و وخیمتر و شدیدتر از حالتی اون چند تا بیچاره بودند که در مکه بودند امکان هجرت نداشتند. باور کنید اگر ابو جهل و عتبه و رفیعه امروز زنده می‌بینند و این حکومت رحمان را با این ظلم و ستمش می‌دیدند، میگفتند ما مسلمان هستیم، این رحمان واقعا ظالم و کافر. با اونه که ابو جهل و عتبه و اینا کافرند، اما وقتی که ظلم و ستم اینا رو می‌دیدند تعجب می‌کردند که یعنی این ظلم و ستم ما یعنی هیچ بوده است. و وقتی شما تاریخ رو میخونید، ابو جهل با اونه که فرعون این امت است یک کمی مردانگی داشت، بالای زن دست دراز نمیکرد. همینه که خانه حضرت ابوبکر رفت حضرت اسما را یک شپادی زد، با خودش خیلی هم ننگی بزرگ میدونست که من در نزد مردم چی میگم که یک زن را یک شپادی زدم. برادران عزیز گرامی، امروز نه یک زن، نه دو زن، نه یک کودک، نه دو کودک، صدها هزار زن و کودک و مردان بیچاره گرفتاری ظلم حکومت رحمان فرد. پس و ما لکم لا تقاتلون فی سبیل الله. پس ما و شما را چی شده است که برای رهایی آنها مبارزه نمیکنیم، زحمت نمیکشیم، تلاش نمیورزیم؟ یعنی به این معنا الله متعال میگه وقتی که شما این کارا نمیکنید دانسته باشید که ایمان در درون دل شما خوب جای گرفته نشده است، ایمان شما قوی و کامل نیست. من النساء من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا اخرجنا. پروردگار ما را از این مکان ظلم و ستم نجات بده. مگر گلبدینه که در خاروخ به شهادت رسید، کشته شد، از ما و شما چی فرق داشت؟ آیا ناله مادر او را شنیده؟ گریان اشکای مادر او را دیده؟ از مادرای ما و شما چی فرق دارد؟ وقتی که عائله رحمت الله رجب و استاد محمد علی حیدی صحبت میکنند با اشک گریان، این آیت است که و ما لکم لا تقاتلون فی سبیل الله والمستضعفین من الرجال والنساء. نساء این زنهای است که امروز در ذیل ظلم و ستم صدا بلند میکنند، اشک میریزند، بیچاره چاره‌ای ندارند که خودشون از اونجا نجات بدهند. و الرجال، صدها مرد دیگر رو میبینیم که پشت پنجره، مگر قیام الدین و عبدالقهار و رحمت الله و اکای محمد علی و سید عمر و اینها پشت پنجره در آرزوی آزاد شدن و رهایی شدن از این ظلم و ستم نیستند؟ البته که هستند. من الرجال و النساء و ولدان، کودکان. همین حمزه پسر روح الله نوره استاد همه تا میدونه که در چه حالت بود. و دهها کودک دیگر از وقتی که ما با مردم صحبت میکنیم از این غم و اندوه و مشکلاتی که بالای اون بیچاره آمدگی‌اند، یعنی هر قدر میخوای حرف میزنی تمام شوی نداره. از همین خاطر برادران عزیز و گرامی، ما تا اون زمان مبارزه نکنیم، در راه من استوار نباشیم، راه
انتخاب کردگی ما رو پیش نبریم و هیچگاه به این پیروزی موفق نمیشیم. صحابگان پیامبر علیه السلام بعد از 13 سال به مدینه که هجرت کردن این آیات نازل شد. بعد از 8 سال خداوند این متعال آنها را به فتح مبین نائل گرداند. پس ما و شما باید کمرهامون رو ببندیم، باید استوار باشه. راه مبارزه که همه ایمان داریم که راه حق و حقیقت است، طرف مقابل ظلم و ظالم و ناحق است، ملت را خیانت میکنند، کشور را خیانت میکنند، خاک کشور را میفروشند. پس چرا مبارزه نبریم؟ پس چرا زحمت نکشیم؟ واجعل لنا من لدنک ولیا واجعل لنا من لدنک نصیرا. با پروردگار دعا میکنم که برای ما یک کمک رسان، نجات دهنده را بفرست که ما را از این ظلم و ستم نجات بدهد. یک آیت دیگر را در همین جا میخوانم و به همین اکتفا میکنم. الله متعال میفرماید قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارة تخشون کسادها و مساکن ترضون احب الیکم من الله و رسوله و جهاد فی سبیله فتربصوا حتی یأتی الله بأمره. الله متعال میفرماید که ای محمد به امتانت بگو اگر پدرای شما، فرزندانتون، برادرانتون و زن و همسرانتون، خویش و تبارتون، مال و ملک، تجارت و بیزنستون و خانه هایتون و تجارتی که شما میکنین، همه اینها بالاتر از خداوند، بالاتر از پیامبر و بالاتر از راه مبارزتون باشد، فتربصوا حتی یأتی الله بأمره. پس منتظر باشید تا که خداوند متعال یک مصیبت را یا یک راه را بیارد و به دیگر واسطه مردم را نجات بدهد و به واسطه شما. پس در راه مبارزه باید کمرامون را ببندیم و با نیت کامل، با اخلاص کامل، با اراده قوی، انگیزه قوی باید راهمون را پیش ببریم تا بتونیم ملتمون را، جوانانمون را، زنها را، فرزندها را، کودکها را همه را از دست ظلم و ظالم نجات بدیم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تشکر زیاد استاد جنازلوی کامل، واقعا سخنرانی پرجوش و فروش، سخنرانی انقلابی. بسیار تشکر میکنیم. حالا انشاءالله از جناب ایشان عبدالستار خواهش میکنیم که از همون شعرها، نعتها یا که غزلهای انقلابی یک پیشنهادی این همایش این جمعیت بکنن اگر بسیار ممنون میشیم. سلامت باشید. سلام و درود حضور برادران و خواهران عزیز، برای خدای بخشنده و مهربان. قرار بود که من در اینجا چی بگم، به خاطر که این برادر پیشنهاد کرده و بعد از سخنرانی خیلی هم خوب و محتوای و انقلابی برادر اطلاع کامل یا هر یک انسان به عرض میاد. خیلی سخنرانی خوب گفتن، از برادرم تشکر میکنم. من یک شعر از برادر خیلی هم شاعری جوان ما که در پیروی علامه محمد اقبال لاهوری ایجاد میکرد، همون شعر را تقدیم شما خواهم کرد. ای ملت آزرده از اقصای جهان خیز، از وسعت هنگامه این بیخبران خیز، از منظر کوه چون مه خورشید عیان خیز، در دامن دریا چو گوهر خفتن هان خیز، از خواب گران خیز. ای ساکن چند روزه در این ملک گلستان، ای کشوری صاحب قلم و دفتر و دیوان، ای ملتی فردوسی و اسماعیل سامان، چون تیر برون ز آغوش کمان خیز، از خواب گران خیز. پیکار عزیزان تو را دستی ستم زد، پیکار عزیزان تو را دستی ستم زد، تاریخ تو را گشته و برگشته به هم زد، همسایت از چار طرف پیش قدم زد. ای خفته خوابیده در این کون مکان خیز، از خواب گران خیز.
از نغمه جانکاهی پر از درد یتیمان، بر خاطر هر قطره خونبار شهیدان، از وارخ و کلاب و زرفشان و بدخشان، از توس و خراسان و هرات و همدان خیز، از خواب گران خیز. مغرور زی مزچاه و زیهایت و زیغناب، از وحدت و کمگور و زانارک و کلاب، چون مسلک امواجگی را خورده سرخاب، توفان بلا بر سر آقی پدران خیز، از خواب گران خیز. درمان جهان را سبب از خامه سیناست، علم و سخن و فلسفه از مثنوی ماست، ما را خیرت و معرفت از دیده بیناست، زین الفتی دیرینه این به خیردان خیز، از خواب گران خیز. گر نیست تو را اسلحه ای پردی مدرب، یا که سخن نیست تو را در ثمر از لب، از مسجد و از منبر و از خانه و مکتب، با جامه و عمامه و با تیر و کمان خیز، از خواب گران خیز. گنجینه کمیابی گران تو را بودند، از دشمن دیرینه تو دوست ستودند، طالب تو را جا به دلش دشنه نمودند، از ظلم و کمر بسته دیگر سر نفرودند، چون بازوی رزمنده زنجیر شکنان خیز، از خواب گران، خواب گران، خواب گران، خواب گران خیز، از خواب گران خیز. سلام علیکم و رحمت الله. تشکر زیاد حضرت بابای شانی عبدالستار. واقعا شعر انقلابی است، شعر تحرک برانگیز است. و حالا ما معاون رئیس پیمان ملی تاجیکستان استاد علیم شیرزمان را به صحنه دعوت میکنیم که در مدت 5 یا 10 دقیقه چیزی که گفتنی دارند برای این مجلس و محفل و همایش. کم که شما خودم شاید 2 دقیقه گپ زدم کفایه باشد. خب در اینجا شعار آوردن آزادی عدالت و برابری و در اینجا سخنانی کردند از حالت امروزه تاجیکستان و من میخواستم کمی دقت شما رو به همین جلب نمایم که امروز در تاجیکستان یکی از شاخه‌های حکومت دولتی در بعد واقعه‌های اخیر که شاهد آن شده نشانگر آن شدند که یکی از شاخه‌های حکومت دولتی کلاً از بین برده شده است و اون شاخه حکومت سودی است و چنین سود نامستقل، سود که حتی همین حد وابسته است خواست همون حتی خواست حاکمیتی اجرایه نه، خواست یک مفتش، خواست یک پرکورچه وابسته است و اخیراً رئیس سود عالی در نشست مطبوعاتیش میگوید که در نیم سال از 5008 پرونده جنایی که به سود ارسال شد یگان حکم سفید نشده است و این دلالت از خیلی حرفه‌ای بودن مقامات تفتیشات است. ولی حرفه‌ای بودن مقامات تفتیشات را ما شما خوب میدونیم یگانه شاید دولتی باشه، شاید در برابر ما 1-2 دولت دیگر هم باشن در دنیا که مقامات تفتیشاتی اساس اثباتشون اعتراف عیبدار شونده است. اعتراف عیبدار شونده را خودتون میدونید چی امروز که اینها آمدند بار نوبتی به بدخشان تاختند، غنیمت جنگی را جمع کرده استفادند. تا به همین روز مقامات مرکز در بدخشان غنیمت جنگی جمع میکنند و هر کشته شده و هر زندانی شده را، هر مالکیتی که در اختیار داشت آن را یعنی نبودند، یعنی چیز مصادره کردند
به اون که حکم سود باشد، تمام دارایی چیزی که خب ماشین یا کدام ماشین کونه را هم از حمله امون آدما گرفته بودن به حکم سود، به قرار سود، یعنی غنیمت جنگی را جمع کرده استادن در بدخشان. و میترسم که بعد اینها زمین های مردم را هم از مردم کشیده میگیرند و شاید اون زمین ها را هم به بانک های چینی تسلیم کنند، چون که اون قرض هایی را که از چین گرفتند اینها را باید پرداخت. یعنی من برای چی حاکمیت سودی گفتم؟ چون به عدالت سودی نه آزادی به دست می آید، نه برابری و نه یگان دیگر آزادی ها و کرامت انسانی. امروز در تاجیکستان، در بدخشان، از جمله در بدخشان تعداد ایدار شونده ها، تعداد گمانبران تا حدی است که اگر تمام ادوکات های تاجیکستان را سفربر کنی نمیرسند. در بدخشان همگی دو ادوکات قانونی داره. همین دو ادوکات باید تمام پرونده های زیاده از 250 پرونده رو باید نمایندگی کنند. برای همین در شهروندان تاجیکستان امروز نماینده یعنی همون حمایتچی ندارند و امروز بینید تعبیدی که همین حاکمیت سودی از بین بردن حاکمیت سودی چه تعبیدهایی دارد در آینده و تاجیکستان و اون حرفه‌ای بودن مقامات تفتیشاتی به چه وارده میرساند؟ چون این مقامات تفتیشاتی که اساسش اعتراف ایدار شونده است امروز همه نیرویش را بر علیه یعنی با انگیزه های سیاسی پیش برده ایستاده و شاید در چند سال نزدیک ما شاهدی به اوج علا رسیدن جنایتکاری واقعی شدیم در تاجیکستان، چون که مقامات تفتیشاتی به جز اعتراف ایدار شونده دیگر یگان حرفه‌ایت ندارند و جنایتکار واقعی چقدر شکنجه هم نشود او به جنایتش اعتراف نمی کند، او نمیگه که من کشتم، من دزدیدم، من غارت کردم، هر چنده او را شکنجه نکنیم. یعنی و علاوه بر این زندانهای تاجیکستان از ابتدا از سلفی ها، بعد از نهضتی ها، بعد از پامیری ها پر شده است. پامیری هم امروز یک تشکیلات سیاسی شده است، چون هر دفعه که مثال هر ایدار شونده که در تاجیکستان بجز فرض کردیم حزبی ها میگویند از او دفاع میکردند. یعنی جامعه مدنی تاجیکستان یک روزنامه‌نگار یگان کس صدا بلند میکرد اگر او نهضتی نمیبود، اگر او سلفی نمیبود، در برابر دیگر آدما کم کم گپ زدن ممکن بود و ادوکات هم راحت‌تر از این پرونده ها یعنی نمایندگی میکرد. از نهضت و از سلفی و امروز از پامیری دفاع کردن هیچ کس نمیخواهد، چون این هم یک تشکیلات سیاسی شد، پامیری بودن. برای همین این خیلی نگران کننده است و ما باید هر کاری کنیم که مقامات سودی مستقل کرده. این وقتی که باید خیلی بچه ها برادران گفتن اولین درجه مثلا کسی که به سر قدرت نماید، کسی که اصلاحات نخواهد و اصلاحات در تاجیکستان نیارد پیش از همه اولویت حاضره برای سودهای مستقل و اگر سود مستقل نباشد از تاجیکستان امروز
گفته ایستادن برادرها که موسفیدا رفته ایستادن. این به خاطر اون نیست که اینها در اونجا اینا پناهندگان سیاسی هستند. اینا پناهنده، اینها پناهگاه خود را در روسیه پیدا کردنی هستند و اینها گریخته ایستادن از همین حالتی که حالت فشار و تعقیبی که نسبت تمام شهروندان جاری شده است. اینها از این گریخته ایستادن و اگر هرچه زودتر این وضع بهبود نیاورد ما شاید از بین رفتن دولت هم شویم. تشکر از دقت. تشکر زیاد استاد علیم شیرزمان بودن، معاون اولی رئیس پیمان ملی تاجیکستان. حالا یک شعر از استاد ظفر صوفی بوده است. با اجازه شما استاد اینجا قرائت میکنم که میفرمایند: حال برخیز که فردا به خدا دیر شود، آرزو کهنه شود، حوصله هم پیر شود. گر جوان مرد زمینگیر شود، صبر چرا باید آن توده نامرد زمینگیر شود. گفت حافظ همه را بر خر خودشان بنشان، ترس ما بهر چه تعبیر به تدبیر شود. حال که بیرون ز خاکیم بشود است به کار، حال که بیرون ز خاکیم بشود است به کار. خاک کی دیده از نعش بشر سیر شود، تا که تغییر کند حالت او قول خداست. تا که تغییر کند حالت او قول خداست. قوم باید که خودش از پی تغییر شود، تا که تغییر کند حالت او قول خداست. قوم باید که خودش از پی تغییر شود. عیب تقدیر ازل نیست که تقصیر ز ماست، مرگ ما بی بصری گر بر سرمان میر شود. بشکنیم آن قلمی که از غم مردم ننوشت، بشکنیم آن قلمی که از غم مردم ننوشت. آن قلم سبز که پیروز به شمشیر شود. حالا رسیدیم دوستان عزیز، برادران و استادان عالی قدر به ختام این برنامه، این همایشی نخست همایشی دیدار که نمایندگی پیمان ملی تاجیکستان در لهستان تشکیل کردند و قبلا و بعدا تشکری خاص برای جوانایی که تشویش کشیدن این محفل و این تالار و این نوارها و این محفل رو برای ما آماده کردن. و حالا رسیدیم به ختام برنامه. میخواهیم از استاد گرامی قدر استاد محیدین کبیری رئیس پیمان ملی تاجیکستان و همزمان رئیس حزب نهضت اسلامی تاجیکستان این محفل رو جمع‌بست کنند. بفرمایید. محفل جمع‌بست کنیم باز خانرانی کنیم؟ باز خانرانی جمع‌بست کنیم استاد. اگر بگه اعلام کنیم که جمع‌بست اعلام مشکل چند دقیقه وقت داریم؟ چون اگر زیادتر باشد مردم خدا را خواهش کنیم که سر خوابشون رو بگیرن، بس صحبتی که مردم خسته باشن و حدود این ساعت خواب روند. اکثری صحبت که میتونیم تکراریم. خب به نام خداوند بخشنده و مهربان، حمد بر خدا را و درود بر رسول محمد صلی الله علیه و سلم. خدا را شکر می‌گویم که بار دیگر میسر کردن تا در خدمت شما باشیم و به دیدار همدیگر برسیم. و تشکر از دستاندرکاران این محفل و خصوص از برادران و خواهران در لهستان زحمت کشیدن و تا لحظه آخر هم ما رو در حالت غفلت زدگی نگه داشتن که چی هست، نامش هم دیشب فهمیدیم یا اصلا محتوای جلسه چی هست. از یک طرف خوب هستیم، از طرف دیگر در جریان کارها باشیم تا اینکه بدانیم چی بگیم، مسئولیت و کارها رو سبک‌تر می‌کنیم. اما همین که خود ما در هجرت میشینیم با هم صحبت میکنیم و در هر کجایی هم که باشد، در چی شرایطی هم باشد، خودش یک دستاورد و یک قدم بزرگ به پیش است.
خب در قبل از همایش در اینجا به ما سپارش شد که درباره حادثه‌های اخیر کشور نظر خود را، نظر پیمان ملی تاجیکستان را بگوییم و یک تحلیل از حادثه‌های اخیر داشته باشیم. این چنین یک نگاه با افق و آینده کشور و از همه مهمش شما اعضا، پیروان و کسانی که چه در پیمان ملی تاجیکستان هستند یا چه بیرون از پیمان ولی در هدفها با ما مشترک و همراه هستند چند توصیه داشته باشیم چه باید کرد. من درباره جزئیات حادثه‌های اخیر تاجیکستان چیزی نمیگم برای اینکه برای شما همش روشن است. و چند روز اخیر از من سوال میکنن روزنامه‌نگاران، دیروزم در وینا در یک مصاحبه سوال شد که چرا حکومت جمهوری تاجیکستان دست به چنین اقدام‌ها زد. حادثه بدخشان این کشتار دست جمعی را راه اندازی کرد و اخیراً باز 4 یا 5 بلاگر روزنامه‌نگار رو هم به زندان برد. و همه سوال‌ها را طرز مطرح میکنند که برای مثال میگن حکومت تاجیکستان با خصوص پرزیدنت امام‌الله رحمان با فامیل‌ها چی مشکلی دارد؟ یا حکومت با بلاگرها چی مشکلی دارد؟ 5 سال پیش سوال می‌دادند که حکومت با نهضت چی مشکلی دارد؟ یا با محمد روزی اسکندر و زید سعید و هر وقتی که مصیبت بالای یک قشر از مردم آمد یا بالای یک نفر آمد، مردم سوال می‌دهند که حکومت این را سرکوب کرد چی مشکلی داشت کنیم؟ پرابلم در کجا است؟ یا فلانی را زندان کرد سبب در چی است؟ و تلاش می شود که مشکلی امروزه کشور رو محدود به همون فرد کنند و سبب و علت و حتی کمبودی رو هم در همون فرد یا در پامیری یا در نهضتی یا در همون قشر. مثلا وقتی ملاها را هجوم کرد 7-8 سال پیش یک معرکه سراسری دولتی و حکومتی سیاه کردن دین و دیندارها را شروع کرد، مردم شروع کردن با جستجوی علت و سبب‌ها در خود همون قشر که بین ملاها و حکومت چی گذشته است که حکومت ملاها را هدف قرار داد. دقیقاً امروز من حتی خبرگزاری‌های معتبر و میشنوم سوال می‌گذارن که چرا حکومت این قشر را بلاگرها را هدف کرد؟ جواب من همیشه چنین بود که حکومت با یگان قشر، با یگان شخص، با یگان حزب و گروه، با مسجد، با مدرسه، با قرآن، با لباس، با تلویزیون مشکلی ندارد. اصلا هیچ مشکلی ندارد. یگانه مشکلی حکومت این با اندیشه آزاد، با انسانی آزاد و مستقل و با یک ملتی سربلند و صاحب کرامت است. مشکلی حکومت با فکر است، با اندیشه است، نه با یک قشر، با یک گروه، با یک حزب، با چند روزنامه‌نگار. در تاجیکستان اگر 4-5 روزنامه‌نگار را امروز زندانی کردن، ده‌ها و صدها روزنامه‌نگار دیگر کار و زندگی کرده ایستاده است. چرا حکومت با اونها مشکلی ندارد؟ برای که حکومت در چهره اون صدها ژورنالیست یا روزنامه‌نگار یا بلاگر در چهره اونها نه اندیشه آزاد را می‌بیند، در زبان آنها نه کلمه آزاد را می‌شنود و آنها جزء سیستم هستند. اونها حتی نه اینکه مخالفت نمی‌کنند، نه اینکه حرف آزاد نمی‌گن، بلکه برای تبلیغ و تشویق و قدرت گرفتن سیستم کمک می‌کنند. پس چرا ما بگیم که حکومت با یک قشر علاهیده مشکلی دارد؟ امروز اندیشه آزاد، دیدگاه مستقلانه در تاجیکستان در زبان، در رفتار و در سیمای همون 4 ژورنالیست در این ماه اخیر تجسم یافت. بیانگر اندیشه آزاد یا به اصطلاح دیگر بگیم زبان یک ملت آزاد همون 4 ژورنالیست بود. حکومت با اون خاطر اونها را سرکوب کرد، زندانی کرد. 10 سال پیش، 15 سال پیش در جامعه تاجیکستان
بیانگر اندیشه آزاد و مستقلانه ملی یک قشر دیگر بود. نهضت اسلامی تاجیکستان بود. دایره روحانیت بود. اونها را سرکوب کرد. بدخشان 3 مرتبه شد سرکوب میشه. 2008 2012 و اخیراً باز سرکوب شدید اخیراً. برای چی؟ هر دفعه که بدخشانی ها، پامیری ها، چی افراد علاهیده، چی دست جمعانه موقع آزاد مستقلانه بیان کردن میخواهند، حق خود را طلب میکنند، اونها سرکوب میشوند. و گاه میبینید که طرفی سرکوب شده یک شخص است، مثل زید سعیدوف. زید سعیدوف تازه حزب تأسیس کردنی بود، هنوز ثبت نام نکرده بود، تأسیس نکرده بود، یک تاجر بود. اما در یک مرحله زید سعیدوف تبدیل شد به بیانگر یا تجسمگری یک ملت بیدار، افکار ملت، اندیشه ملت. یا بزرگمهر یاروف ادوکات بود، اصلا او نه تاجر بود نه سیاستمدار بود، اما رفتار بزرگمهر یاروف که هیچ کس قبول نکرد از نهضتی ها حمایت کند، گفت که من وظیفه ادوکاتی خود را انجام خواهم داد و این مسئولیت را به دوش گرفت. او را سرکوب کردن. برای چی؟ مگر حکومت با ادوکات ها مشکلی دارد؟ صدها ادوکات داریم در تاجیکستان که امروز کار و فعالیت کرده ایستادن. مسئولیت آنها چی است یا وظیفه‌شان چی است؟ میانه‌روی کردن بین مقامات تفتیشات و متهم گمانبر شده. از این پول میگیرد و مقامات تفتیشات میتد، در ایرادش وعده میکند که چند سال شما را کم میکنم. و خیلی که علیم هم گفت در دادگاه تاجیکستان از بین 5000 پرونده ادوکات‌های تاجیکستان نتوانستند یگان نفر را سفید کنند، بیگناهی یگان کس را اثبات کرده توانند. یعنی معنی آن دارد که نه تنها سود همچنین یک نهاد دولتی در تاجیکستان ناکاره شده است و ضعیف شده است، از بین رفته است. یک نهاد بسیار هم مهم و قوی در یک جامعه آباد و پیشرفته، نهاد ادوکاتور، این هم دیگر مسئولیت خود را انجام نمیده. برای چه انجام نمیده؟ برای که نماینده این بخش مهم جامعه، دولت، ادوکاتور که بزرگمهر بود، جمشید یاروف بود، چند ادوکات مستقل دیگر بود، اینا سرکوب شدن. پس آیا میتونیم بگیم که حکومت تاجیکستان با ادوکاتور مشکلی داره؟ نه. بلکه از ادوکاتور برای تقویت قدرت ظالمانه خودش استفاده میبرد، از روزنامه‌نگار، از ملا، از سیاستمدار، از تاجر. اما با همان تاجر مشکلی دارد که تاجری آزاداندیش است، مستقل است، میخواهد مال حلال یا پول حلال به دست بیارد و در چارچوب قانون زندگی کند، پاره ندهد و یگان کس رشوه ندهد. با همون روزنامه‌نگار مشکلی دارد که میخواهد مسئولیت و رسالت روزنامه‌نگاری خود را در جامعه انجام دهد، حقیقت‌ها را بگوید، مشکلات جامعه را مطرح کند، مثل دلیر و مثل عبدالله غربتی و دیگر بچه‌هایی که امروز در زندان هستند. با همون حزب سیاسی مشکلی دارد که موقع مستقل دارد، میگوید من در اساس قانون و در اساس اراده مردم و ملت هم کار و فعالیت میکنم، مثل حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، حزب دموکراتی پیشینه، حزب سوسیال دموکراتی که بعدا قبولم حکومتیش کردند، یا حتی احزابی که ثبت نام نشدن مثل حزب تاجیکستان. و همان ملای مشکلی دارد که این ملا میگوید که من در اساس قرآن، سنت، فرموده خدا را به مردم میرسانم، قانون را رعایت میکنم، همچون شهروند، همچون انسان، اما رسالت من رساندن فرموده پروردگار است. بنابراین همین دوستان عزیز، ما در اینجا مسئله رو کلی ببینیم، مسئله رو نباید مربوط به یک قشر، به یک گروه ببینیم. گروهی کردن مسئله به یک قشر اختصاص دادن مشکلات تاجیکستان دقیقاً به آن آوردن رسانت که حاضر علیم گفت و همین بارها هم ما گفتیم. وقتی که حزب دموکرات را زدن، محمد روزی اسکندروف را زندانی کردن، جامعه و خصوص قشر دیندار جامعه گفتن که بین محمد روزی اسکندروف و رحمانوف چی فرق است؟ اونم می نوشد، اینم می نوشد، اینم دموکرات و هم دموکرات. اینم اون نه این ملا است که من از دفاع کنم، نه عضو حزب اسلامی هست. تاجر گفت که من برای چی از یک سیاستمدار حمایت کنم؟ خب
مخالفت نمیکرد با رحمانوف. چی ضرورت داشت؟ میامد مثل ما تجارت میکرد. ملا هم همین گپا گفت، نهضتی هم همین گپا گفت، صاحبکار هم همین گپا گفت، بدخشانی هم در همین فکر بود، همه در همین فکر بود. بعد که اون مشکلی رو حل کرد حکومت، مشکلی خودش رو محمد روزی رو زندانی کرد. همین رفتار نسبتی گروه های دیگر. بالای نهضت آمد، دیگر قشرهای جامعه گفتن خب نهضتی ها رو زندانی کرده شده. خوب شد. عیب خودشون. چرا زندگی با حکومت سر به سر شدن؟ حتی ملاها گفتن که نهضت رو خوب کرد که زندانی کرد. برای چی؟ تمام این فشارهای حکومت بالای اسلام، بالای دیندارها، بالای مسجد و مدرسه به خاطر نهضت است. نهضت اگر در صحنه نباشد، همچون حزب سیاسی، حکومت هیچ مشکلی با دین و دینداری ندارد. خب ما چند سال است در تاجیکستان نیستیم، همچون حزب سیاسی. ممنون کردم. آیا مشکلات دین و دینداری حل شد؟ مشکلات حجاب حل شد؟ از ریش حل شد؟ از مسجد و مدرسه حل شد؟ طبق آخرین یه روز یکی از دوستان با من گفت که کدام یک بلاگری روس یا کسی سفر کرده است به همه کشورهای آسیای مرکزی بعد از جنگ اوکراین تا اینکه برای بیزنسش یک جای امن‌تر پیدا کنه و یک پست نوشته است که من از همه کشورهای سابق شوروی تاجیکستان رو یگانه کشور پیدا کردن که تا این حد مردمش شرابنوش شدن. یعنی حالا مسئله شراب و مسئله فقهی و حرام حلال نیست. من خواهش میکنم درست فهمم. گپ در سر این است که الکه یعنی برای یک جامعه مدرن دنیوی غیر دینی ساختن بعضی ها فکر میکنن که هر چقدر سطح شرابنوشی و فسق و فجور در جامعه زیاد شود همون قدر این جامعه پیشرفته است بیاد. از دین دور است، از خرافات دور، یک جامعه متمدن شد. و حتی که روس‌ها را در تعجب می‌آورد در صورتی که در تمام جهان معروف است که از همه ملت زیاد منوشتگی که هست روس در روسیه هست، ولی حتی شهروندان روسیه از وضعیت تاجیکستان تعجب کردند. پس همکاران عزیز، مشکلی یک گروه نیست. مشکلی این است که حکومت امروزه تاجیکستان اون نفرانی که قدرت را در دست دارند باید این را درک کرد، باید این را شناخت، باید این را دیگر پذیرفت. همچنین یک واقعیتی با یک انسان آزاداندیش، با یک ملت سربلند و مستقل مشکلی دارند. تا وقتی که این حکومت هست و این افراد در سر قدرت هستند، نه ما ملت میشویم و اگر به یک شکل برای خودمون نام ملت رو هم گرفتیم که فخر میکنیم ما تاجیکان همچون ملت، اما یک ملت مستقل صاحب کرامت نخواهد بود. این رو باید همچنین اکسیوم بپذیریم. تا وقتی که این حکومت هست در این کشور، در تاجیکستان، یک انسان آزادانه، مستقلانه کار، زندگی و فکر کردن نمیتواند. حتی فکر کردن یعنی چی؟ شما وقتی که فکر میکنید در شبکه اجتماعی فکرتون رو مینویسید. حتی شبکه‌های اجتماعی مثل فیسبوک یک روزانه دارن. سیوانی اکشام دومایش. این روز درباره چی فکر میکنید؟ اون آدم میگه خب درباره چی فکر میکردم همین روز. میگیره همون فکرشو در همونجا مینویسه. در یگان گوشه دنیا برای فکر کردن انسان را گناهکار نمیدونن بغیر از تاجیکستان. تا وقتی که انسان دست به عمل نزد. یعنی همین شبکه اجتماعی جای فکر کردن است، اما میگن این عمل شده لکه. فکرت رو گفتی، نوشتی، این عمل شد. بنابراین این مسئله یکم که ملت درک کند و بداند، بفهمد که تا این روزه که این حکومت هست تغییرات نخواهد بود. برای چی؟ برای اینکه این حکومت اصلاح شونده و تغییر یابنده نیست. من این رو برای چی خاطر میگم؟ وقتی که ما در تاجیکستان بودیم، همه شما در تاجیکستان بودیم. ما و شما یک جای وقتی تصمیم می‌گرفتیم مناسبت خودمون رو با همین حکومت میگفتیم که شاید هنوز امکانیت برای اصلاح کردن حکومت است. یادتون باشد بارها صحبت می‌کردیم که خب ما تنقید می‌کنیم، ما حرفمون رو میگیم، اما تلاش می‌کنیم اینها رو اصلاح کنیم بگذار در حاکمیت باشن. خب نتیجه چی شد؟ نتیجه این شد که همه را بیرون کردن و اثبات کردن که اینا اصلاح شونده نیستن. پس میماند یگانه راهی که ملت رو میتواند از این وضعیت رها کند تغییر همین حاکمیت است. یعنی من این جمله رو بسیار شفاف و آشکار میگم، تغییر حاکمیت امروزه.
تغییر حاکمیت از نگاه بعضی کشورها بعضی حکومت‌ها جنایت حساب می‌شود. مثلا شما بیاید در بعضی کشورها بگید که من همین حکومت رو تغییر دادن می‌خواهم، این رو البته جنایت قبول می‌کنن، میگن این پس جنایتکار هست. اما در یک کشور دیگر میگن تغییر حاکمیت جزئی روند سیاسی یا کار عادی هست. حکومت‌ها باید همیشه عوض شوند، تغییر یابند. چند راه تغییر حاکمیت‌ها هست. حتی قانون جمهوری تاجیکستان هم انستیتوت هم و قانون‌های مربوطه هم شیوه و روش‌های ظاهری و رسمی تغییر حاکمیت را نشان داده است و مهمترین آشکارترینش کدام است؟ انتخابات. در نتیجه انتخابات حکومت عوض میشه. اما در تاجیکستان و کشورهای دیکتاتوری به هیچ وجه انتخابات را همچون مکانیزمی تغییر حاکمیت نمیفهمند. از تصوری مثلا هر یک دیکتاتور مثل امام علی رحمان وقتی که انتخابات برگزار میکند، انتخابات پارلمانی پرزیدنتی، شما فکر میکنید که او با این باور دارد که در همین نتیجه همین انتخابات برای مثال پارلمانی 2010 2015 یا 2020 باید که پارلمان حزب حاکم تغییر میکرد؟ نه، او تمام کار را با راه‌های قانونی و غیر قانونی خواهد کرد که حکومت تغییر نکند. یا در انتخابات پرزیدنتی هم و از نگاه او اگر کسی تلاش کند که حکومت رو عوض کند، پرزیدنت رو عوض کند، یک حزب دیگر رو همچون حزب حاکم و پارلمان بیارد، یا خائن است یا منفعت‌های ملی رو نفهمیده است یا جنایتکار است یا گروه دیگر. اما در کشورهای دموکراتیک طور نیست. انتخابات مکانیزم اساسی تغییر حاکمیت است. ما در تاجیکستان و در کشورهای دیگری مثل تاجیکستان از این مکانیزم، از این امکانات قانونی متمدن و معاصر محرومیم. این را قبول داریم یا نه؟ این را قبول داریم. یعنی همه میدونن که حتی بهترین حالا بگیم دموکرات و کسی که اصلا همیشه میخواد در چارچوب قانون کار کند به حد افراطی هم او قبول دارد که در تاجیکستان، در ترکمنستان، در کره شمالی، در کشورهای سابق شوروی بخصوص هم قسمتی که حالا هم دیکتاتوری باقی مانده برای انتخابات نمیشه حاکمیت رو تغییر داد. پس ما این مکانیزم را باید از ادبیات و از حالا خریطه سیاسی ما بیرون کنیم، نه برای آنکه میخواهیم بلکه معنی ندارد در شرایط تاجیکستان، مگر اینکه برگردیم یعنی خودمان وضعیت را وقتی که تغییر دادیم انتخابات را و از طریق انتخابات تغییر دادن حاکمیت را یکی از مکانیزم‌های اساسی و یکی از اهداف اساسی پیمان ملی تاجیکستان و دیگر نیروهای مبارز کرد، باید کرد و اون را برگردان به قانونگذاری و به واقعیت تاجیکستان. اما امروز متاسفانه این امکانیت را حکومت از دست ما گرفته است. دوم راه چی میماند؟ وقتی که انتخابات نیست، امکانیت ندارد، اون راه میماند راهی بازم متمدن، راهی مصالحت آمیز، اعتراض‌های مردمی، خیابانی با شکل و انواع گوناگونش، از تظاهرات در خیابان‌ها تا کارشکنی‌های مردم. در بعضی کشورها شما می‌بینید که مردم مثلا یک روز اعلام میکنن هیچ کس بازار اصلا دکانهاش رو باز نمیکنن یا یک هفته میدونن که ضرر میکنن، یک هفته که دکان کار نکرد ضرر میکنن، اما اعلام میکنن کارشکنی میکنن که این هفته دکانها بسته، بازارها بسته. این هم یک نمود اعتراضی مدنی مصالحت آمیز است. یا اینکه پرافسایزا مثلا حالا چرا در اروپا بلیط‌ها میشه روز قیمت شد؟ یک سببش این که بعد پاندمی مردم زیاد سفر میکنن در وقت تعطیل. یک سبب دیگر است که چندین شرکت اروپایی کارمندان این شرکت ها، خلبان ها، استیواردس ها، کارمندان ایرپورت کارشکنی کردن. افسایزا کارشکنی کردن که معاش شما رو بلند برداره. او که کارشکنی کرد دیسپچر در پستش نیستاد یا چی پرواز نکرد دیگر هواپیما نیست، بلیط‌ها قیمت میشود. ولی این قانونی است. هیچ کس اینا رو متهم به آن نمیکنه در نتیجه کارشکنی شما نقلیات کار نمیکنه، مترو کار نمیکنه یا بلیط‌ها قیمت شد. اینا میگن حق قانونی ما است. خب باید در تاجیکستان ما این کار میکرد، یعنی تصور کنیم من حالا نه این کار میکنم نه تصدیق. برای چی؟ برای آنکه ما تظاهرات امکان ندارد. تظاهرات اگر نتیجه میداد مردم بدخشان
که تظاهرات مصالحت‌آمیز کردن برای دفاع از حق خود سرکوب شدند. پس در تاجیکستان من این را خواهش میکنم، اینجا در تالاربوده ها و من گفتم که آنلاین مردم هم در بیرون تماشا دارند یا بعدا تماشا خواهند کرد، این را بدانند در مسئله تظاهرات که تظاهرات حق قانونی و حق حلال یک ملت یک مردم است و نتیجه هم خواهد داد. اما برخلاف تظاهرات در تمام جهان که میتواند ملت مردم یک بار به خیابان برآمد تظاهرات کرد، اعتراضش رسان، میتواند به خانه‌اش برگردد، باز روز دیگر برود، ماه دیگر تظاهرات کند. در تمام دنیا این هست. در تاجیکستان اثبات شد که روزی که ملت تصمیم گرفت به تظاهرات برآید تا پیروزی دیگه به خانه‌اش باید برگرد. به خانه برگشت، بعد از رفتن به خیابان بداند که مغلوب شد، سرکوب شد، زندانی میشود، مهاجر میشود، کشته میشود. مثل که مردم بدخشان. مردم بدخشان چند مرتبه تظاهرات کردند. در گذشته کردند، در ماه نوامبر کردند. حکومت چیکار کرد؟ وعده داد که با شما گفتگو را آغاز میکنیم، همه شما بخشیده میشوید و هر کسی که در تظاهرات شرکت کرد مورد تعقیب قرار نمیگیرد. مردم رو فریب کرد، به خانه ها برگردان، شروع کرد به تعقیب و کشتن و زندانی کردن و سرکوب کردن و آخری کار را به همانطور معلوم دیدیم. پس در تاجیکستان تظاهرات امکان دارد، باید شود، اما ملت بداند که روزی که به خیابان رفت این باید برآمدن برای پیروزی باشد. تا سقوط حاکمیت باید که دیگر مردم از خیابان بیرون نروند. این در حالتی که ما تظاهرات را همچون راه و وسیله پیش گرفتیم. اما چندین راه‌های دیگر وجود دارد برای تغییر حاکمیت که قسماً قانونی هستند و قسماً غیر قانونی. قانونی به معنای قانون‌های موجوده همون کشورها. در بعضی جاها این نتیجه می‌دهد، در بعضی جاهای دیگر نه. بعضی ملت‌ها، بعضی کشورها وقتی که مجبور می‌شوند تمام مکانیزم‌های مصالحت‌آمیز قانونی را حکومت از ملت سلب می‌کند، می‌گیرد و هیچ راهی برای ملت نمی‌ماند. نخبگان اون ملت، فرزندان اون ملت که دیگر دلشون به وطن و ملت می‌سوزند و هیچ راهی ندارند، مجبور می‌شوند دست به چنین کارهای بزنند، مثل تغییر حاکمیت با راه کودتا. در بعضی کشورها می‌بینید که تلاش برای کودتا می‌شود. مثلا در کشورهای آفریقایی ماه نیست یک تبادلات نظامی از طرف جنرال‌ها نشود و حکومت‌ها عوض می‌شوند. سودان تبادلات نظامی کردن، نظامی‌ها عمر بشیر را در زندان، یا روز برهان‌الدین که یک جنرال رهبری داشت، یا در چاد، در جاهای دیگر، در سریلانکا مثال با همین راه شد. حتی در آلمان هم، در یادت اگر تاریخ آلمان را کسی خوب خوانده باشد، هیتلر با راه انتخابات سر قدرت آمد. سال 33 انتخابات دموکراتی شد، اما آهسته آهسته قدم به قدم حاکمیت رو دیکتاتوری کرد، تمام مکانیزم‌های دموکراتی رو در داخل آلمان از بین برد و کشورهای دیگر هجوم کرد و هر کسی که ضد پیشوا، خودشون پیشوا اعلام کرد، فیورر به زبان آلمانی پیشوا میشود. هر کسی ضد سیاست‌های پیشوا صدا بلند میکرد، کشته میشد، زندانی میشد و حتی ملت‌ها را از بین بردند، مثل یهودی‌ها و دیگران. اما یک گروه از افسران آلمانی که در داخل ارتش آلمان کار و زندگی میکردند، دیدند که دیگر راه نمونده است مگر اینکه قیام کنند هیتلر را از بین برند. رهبر دولت که با راه قانونی انتخاب شده است، طبق کنستیتوسیون فعالیت کرده است، پیشوای ملت آلمان هم است، بهترین دستاوردها را از لحاظ اقتصادی دارد، اروپا را غصب کرده گرفته است، شعاری و قدرت نشاندن آریایی‌ها در سراسر جهان را بلند کرده است، چون خودش آریایی‌ها را میخواست بلند بردارد و مثل بعض ملت پرستان ما. اما یک ایده از افسران، یک ایده از مردم، حتی دیندارها از روحانیت آلمان و این نتیجه رسیدند که راه دیگر نمانده است مگر اینکه این مانعه را از سر راه ملت و بشریت بردارند. چیکار کردند؟ دست به کارهای زدند که هم از نگاه قانونی آلمان و قانونهای معتبر همون وقت جنایت حساب میشد. هم پاکونی که ارتش آلمانی چیکار کرد؟ خواست
هیتلر را از بین بردارد. دستگیرش کردن، همچون خائن پرونده شد در زمان خودش، مثل که دهها و صدها جوانمرد تاجیک امروز در داخل خارج از طرف نظام کشته می شود، نابود می شود با اتهام خیانت و تروریسم. اما امروز یکی از شخصیت هایی که مردم آلمان از او قدر میکنند در کتاب های درسی هست، همون پالکونی که هست که در وقتش رهبری دولتی همون وقت رو هیتلر را خواست از بین بردارد. برای چی؟ برای که ملتش را آزاد کند. امروز ملت آلمان بدون هیتلر یا هیتلر یکی از قوی ترین ملت ها هست، قوی ترین کشور ها هست، پیشرفته ترین هست. مردم فخر میکنن با اون افرادشون. با نام آنها کوچه ها گذاشته شده است، با نام او در همون هواپیما پرواز میکنن، کشتی شنا میکنن. مطمئن باشه روز فرا میرسد که به نام هر یک قهرمان ملی ما که از طرف این نظام کشته شد، زندانی شد، از بین رفت، حتما خیابان، کوچه، مکتب، دهه یا انشاءات نامگذاری خواهد شد. در این اصلا شک نکنید. اما ملت، تاریخ نیاز به همین گونه افراد دارند که در حالتهای لازم باید به خاطر ملت دیگر دست به کار شود، چون دیگر راه وجود ندارد. شاید همین صحبت‌های ما را بعضی‌ها باز بیان بگن دیده معیدین کبیری رهبر پیمان ملی تاجیکستان دعوت به عمل‌های کرده ایستاده است که مثلا غیر قانونی. ما میگیم نه، وقتی که برای ملت لازم است، ملت تمام راه‌ها را بستن، دیگر خب چیکار کنند برای نجات یافتن؟ ما نمیگیم دست به اون جنایت بزنن. ما گفته هستیم انتخابات، تظاهرات اگر که نشد مردم مجبور است قیام کنند. قیام که کرد مردم دیگر مسئولیتش به دوش خود حکومتداران است و اونها جواب خواهند گفت که چرا ملت را به این حد رسانیدند. خب میماند راه دیگر که ما هیچ وقت او را دعوت نکرده بودیم و نمیخواستیم، اما خب ملت که دیگه همش در اختیار پیمان ملی نیست. ملت همش حرف ما رو گوش نمیکنه. ملت میگه خب شما با راه‌های قانونی بروید، هر کاری میکنید. ملت خودش دیده است که در جهان، در این گوشه جهان، در اون گوشه جهان، بعضی گروه ها، بعضی ملت ها دیگر دیدن که نمیشود با این حکومت های فساد زده و دیکتاتوری دست به نیرو شدن و مشکلات خود را حل کردن و این روز هم حل کرده ایستادن. بگیریم کشور همسایه رو، جبهه مقاومت ملی که مهمان ما تاجیکستانی‌ها در دوشنبه هستند، در افغانستان حکومت است. والا این حکومت چگونه به سر قدرت آمده است قصه دیگر است. مثل حکومت رحمان افندی در نتیجه یک تبادلات نظامی با راه نظامی، با ارتش و قوه خارجی، تنک و توپ خارجی به سر قدرت آمد. در افغانستان همسایه در نتیجه جنگ و زورآوری یک حکومت آمد. حکومت دیگر همش حکومت است. امام علی رحمان دعوا دارد که من در تاجیکستان ثبات را آوردم. ثبات هست. حکومت امروزه افغانستان دعوا دارد که من در افغانستان ثبات آوردم. در سراسر افغانستان دیگر ثبات برقرار است. حتی بیشتر از تاجیکستان. در یک گوشه بدخشان تاجیکستان جنگ هست، مردم کشته شد. در این 7-8 ماه اخیر در کشور همسایه ما افغانستان چنین زد و خوردها و کشتارهای دست جمعی بزرگ مثل بدخشان تاجیکستان رخ نداده است. پس ثبات، اگر ثبات دلیل هست، در افغانستان امروز ثبات هست. اگر راه غیر قانونی و غیر انتخابات سر قدرت آمدن عیب نیست، در افغانستان هم همون است، در تاجیکستان هم همون است. خب یک گروه در افغانستان که گفتم در تاجیکستان هم مهمان هستند، با نام جبهه مقاومت ملی، حق حلال خودشان میدانند که برای به دست آوردن و برگرداندن حقوقی از دست رفتهشان گفتگو و مکالمه را انکار کنند، راضی نشوند و با راه نظامی، با راه سلاح به هدفهای خود برسند. حاکمیت را عوض کنند یا اینکه در حاکمیت شریک شوند. اخیراً من مصاحبه رهبری جبهه مقاومت را گوش کردم. اونا خودشان میگن که حالا میتوانند مشارکت در حکومت هم یک هدف باشد، ولی با راه نظامی، با راه سلاح. خب سوال من این است که آیا این گروه را میشود گروه تروریستی اعلام کرد؟ معیار کدام است؟ چی هست؟
نهضت اسلامی تاجیکستان، پیمان ملی تاجیکستان، گروه 24، تمام حزب و حرکت‌های اپوزیسیونی تاجیک تا امروز از سال 1999 که ما سلاح رو به زمین گذاشتیم، من همچون تشکیلات گفته ایستادم. حالا شاید افراد سلاح داشتن، سلاح گرفتن، مشکلات افراد هست. همچون تشکیلات غیر مسلح است، دست به سلاح نزده است و فعالیتی غیر مسلحانه را دستور کار خود قرار داده است. ما را تروریست اعلام کردند. یعنی حکومت جمهوری تاجیکستان همه اپوزیسیون خودش را تروریست اعلام کرده است که یگان نفر سلاح ندارد و دعوت به سلاح هم نکرده است. و یک گروه مسلح برانداز در کشور خودش را در دوشنبه مهمانداری میکنند و آنها را مبارز برای آزادی و عدالت نام میبرند. من قبول دارم. من اصلا وقتی به این اعتقاد هستم که چی ما باشیم، چی در برای مقاومت، چی گروه دیگر، اگر بیند که دیگر راه ها وجود ندارد، ملت مجبور بشود که از خودش دفاع کند برای رسیدن به کرامت و برای شرافت خود. اما سوال من این است: اگر ما واقعا معیارهای دوگانه نداریم، دوائنای استاندارد نداریم، دبل استاندارد، ما صمیمی هستیم و صادق هستیم، پس فرق بین افغانستان و تاجیکستان چی است؟ بین ترکیه و ایران چی است؟ بین روسیه و اوکراین چی است؟ بین امریکا و هندوستان و شریلانکا چی است؟ چرا برای یک ملت بعضی امتیازات قائل میشویم، برای یک ملت دیگر که میخواد از همون امتیاز استفاده کند، از همون روش او را محروم میکنیم، تروریست اعلام میکنیم؟ چرا مردم افغانستان حق داشته است که با راه مسلحانه به هدفهایش برسد، گفتگو را رد کند، فقط به خاطر آن که در سر قدرت گروه با نام طالبان هست؟ در تاجیکستان ما نه اینکه ما را تروریست اعلام کردن بدون سلاح، ما میگیم باید گفتگو کرد، حکومت گفتگو دیالوگ رو با ملتش این کار میکند، رد میکند. یه روز امام علی رحمان در مشکل گفت که حکومت طالبان در افغانستان ناکام شد، باید از قدرت برود. برای اینکه نتوانست یک حکومت همشمول برپا کند و اتنیستی چیستی، یعنی تبعیض و پاکسازی قومی را در افغانستان ادامه داده است. خیلی خوب، ما قبول داریم، بهترین صحبت ها. حالا سوال اشتباهشان خودش در تاجیکستان همون چیزی را که از طالبان در افغانستان درخواست میکند، تقاضا میکند، تطبیق کرده ایستاده است. حکومت در افغانستان حداقل گروهی است، در دست یک گروه است، یک حزب است. در تاجیکستان اصلا حکومت در دست یک حزب نیست، در دست یک عائله است، در دست یک خانواده است. چی رسد شامل کردن دیگر قوم و گروه ها؟ اقلا همون از حزب خودش از دیگر منطقه را هم شامل کند نمیکند. یعنی چرا ما یک چیزی را از همسایه طلب کنیم که خودمون در خانه هم اجرا نمیکنیم؟ چرا ملت افغانستان حق داشته است که یک حکومت همه شمول داشته باشد، همه در اون حکومت مشارکت کنند؟ حتی کسانی هم که امروز سلاح دارند، امروز سلاح گرفتن، زیر حکومت جنگ کرده ایستادن، اینا هم حق مشارکت در حکومت داشتن. ما قبول داریم، باید همین گونه باشد، بهترین راه حل می شود. اما چرا ملت تاجیک از این محروم باشد؟ سوال ما همین است. و این سوال ما تنها به حکومت امام علی رحمان نیست، این سوال ما به بعضی از برادران و دوستان افغانستانی هم است که در شبکه ها و در رسانه ها ما را نصیحت میکنند. بعضی ها ما را نصیحت میکنند، اپوزیسیون تاجیک یا مخالفین تاجیک را که ما شما را درک میکنیم میگویند، ولی الان وقتی مبارزه شما علیه حکومت تاجیکستان نیست. برای چی؟ برای اینکه حکومت تاجیکستان پشتیبان اصلی جبهه مقاومت و مخالفین طالبان است. به همین خاطر خب من سوالم با این دوستان همین است: آیا شما همون عدالت و حقیقت و برابری رو فقط برای افغانستان میخواهید یا برای همه بشر؟ حداقل برای ما تاجیکان این طرفی مرز هم. ما آن چیزی را که برای خودمون میخواهیم برای شما هم میخواهیم و به شما حق میدیم که مبارزه برید، تلاش کنید برای رسیدن به حق خودتون. چرا شما ما را از حق خودمون یا از اون چیزی که خودتون با آن میخواهید برسید محروم کردن میخواهید؟
اگر شما نیاز به نفر مثل امام علی رحمان دارید، حق حلالتون است. ما در هیچ صحبت نه من نه کسی دیگر از مسئولین پیمان ملی تاجیکستان یا نهضت اسلامی تاجیکستان نگفته ایم که برادران مبارز در افغانستان حق ندارند بیایم درخواست کمک از یک دیکتاتور دیگر در تاجیکستان کنند که برتر از حکومتداران افغانستان است. ما این را هیچ وقت نگفتیم. شما میگیم نیاز داره، مرحمت از هر کی میتواند کمک میکنیم. اما شما تصور کنید که امروز مخالفین تاجیک یا هر کسی دیگر برود از حکومت افغانستان همسایه کشور درخواست کمک کند. همچنین که شما از حکومت دیکتاتوری دیگر در همسایه کشور درخواست کمک کرده بود، از امکاناتش استفاده میکنید. مناسبت شما، نگاه شما چی میشود با ما؟ چه دلیل خواهید داشت؟ ما خواهشمون این است که همون خیلی که ما با سعی صدر وضعیت شما را درک میکنیم و میگیم که خب شما نیاز دارید استفاده برید از هر کسی که میتواند. حالا اگر با ما این حق را قائلم نباشد، حداقل در رسانه‌ها و شبکه‌ها و مخالفین تاجیک این گونه نصیحت نکنید که بیایم بیا که تحمل کنیم فعالیت‌های رحمان. شما برادران مبارز و مقاوم در افغانستان چند رهبرتان، چند مبارز و چند لیدرهای شما در زندان طالبان امروز هست و من 10 تا نام بگیرید. استاد جلالی را زندانی کردن، با چی شور و مغل خدا را شکر که طالبان رهاش کردن. اما صدها جلالی تاجیکستانی در زندان هست. رهبریت نهضت اسلامی تاجیکستان حکم ابد دارد در زندان‌های تاجیکستان، در صورتی که هیچ از رهبران سیاسی و گروهی افغانستان در زندان طالب امروز نیست. اگر کسی را زندانی کردن چند روزه باز رها کردن و اجازه دادن که از کشور بیرون شود. در تاجیکستان طفل 4 ساله مریض به سرطان را اجازه نمیدن که در خارج طبابت بگیرد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه نوه نبیره رهبری اپوزیسیون است. تنها بعد فشار مادر را زندانی میکنن، زنها را زندانی میکنن، سرکوب میکنن. در چنین حالت از ما خواهش میشود که نصیحت میشود به ما که ما بیایم با نمیگم با رحمان گفتگو کنید، چون میدونم که اهل گفتگو نیست. او را اذیت نکنید، مخالفت نکنید، دست با مبارزه ندارید. برای چی؟ برای که ما نیاز به این داریم. ولی برادری عزیز، ما نیاز شما را درک میکنیم، اما بدانید که ما هم نیاز داریم. اما چون ما در چارچوب ارزش‌ها عمل میکنیم، فعالیت میکنیم، نه اینکه دیکتاتورها را به خودی و بیگانه تقسیم کنیم، نه اینکه مبارزین را به خودی و بیگانه تقسیم کنیم. ما میگیم که اپوزیسیون تاجیک، اپوزیسیون مخالفین افغانستان یا هر کشور دیگر، ترکیه، روسیه، ایران، امکان ندارد که با همه دیکتاتورهای جهان ما مبارزه بریم. من مخالف تاجیک امکان ندارم که با همه دیکتاتورها در روی دنیا دشمن شوم، مبارزه برم، از توان من هم بیرسم. کافی است که من با دیکتاتوری خودم مبارزه برم، عدالت رو در تاجیکستان خودم بیارم. کافی است که خودم در افغانستان خودم، در ایران خودم، در ترکیه و در روسیه و در امریکای خودم مبارزه بریم و حقیقت رو در اونجا پیاده کنیم. اما نه من، نه شما، نه کسی دیگر در هر کجای هستیم اگر مخالف هستیم، فقط به خاطر منفعت‌های گروهی و شخصی خودمان حق نداریم که بیایم از جنایت‌های یک دیکتاتور دیگر تعریف و تمجید کنیم. من نمیگم تنقید کنیم، شاید که شرایطمون نمیبخشد، اما یک دیکتاتور رو، یک ظالم رو تعریف و تمجید کنیم فقط به خاطر آنکه این دیکتاتور دوستی من است. چون که بسیاری از حزب و حرکت‌ها امروز در سراسر جهان در بحث اوکراین و روسیه دقیقاً آمدن ارزش‌ها، معیارهای بشری، انسانی رو کنار گذاشتن، شروع میکنن با پشتیبانی این اون کشور فقط به خاطر آنکه در مسائل استراتژیکی جهانی این با ما هست. خب بگذار با شما باشد، شما میتونید هم تو تنقید نکنید. مثلا ما هم در بحث اوکراین و روسیه به طور آشکار طرف هیچ کس رو نگرفتیم، خاموشیم، هیچ کس رو پشتیبانی نمیکنیم. اما به هیچ وجه نه آمدیم جنایت یا تجاوز یک کشور بر ضد کشور دیگر رو سفید کنیم و دلیل بی‌تراشیم برایش. همچنین که نه در افغانستان این کار رو خواهیم کرد،
نه در تاجیکستان نه در کشور دیگر. یعنی خواهش ما از حالا این نصیحت نبود، اما خواهش ما از اون برادران هم که من زیاد میشنوم این است که بیایم ما اطراف ارزش‌های مشترک صحبت کنیم و به این قناعت برسیم که در منطقه ما اگر در افغانستان تنها عدالت و آزادی برقرار شد و در تاجیکستان نباشد این کمک نخواهد کرد. دیر یا زود شما هم دچار مشکلی خواهید شد. همچنین که در تاجیکستان ما هم اگر ما هم بتوانیم یک جامعه پیشرفته بنا کنیم، اما در افغانستان همسایه در کشورهای دیگر اگر این نباشد برای ما هم دشوار خواهد بود. خب دوستان گرامی، اینجا من صحبت خود را به انجام می‌رسانم. خیلی طولانی هم بود اما چند گفته‌هایی بود که لازم می‌دونستم در اینجا با شما و دیگر هموطنان در میان بگذارم و بار دیگر تشکر می‌گم از برادران خواهر در افغانستان که نشست را برگزار کردند و اگر گفتنی و سوالی باشد در خدمت هستیم. خداوند نگهبان.